پرخوری هم یه عادته. تا سفره که میشینه، به خصوص سفره صلواتی باشه، سفره باجناقش باشه، سفره ظهر عاشورا باشه، دکمه زیر گلوشو باز میکنه، تسمه کمر رو آزاد میکنه، هواگیری لازم، نفسهای عمیق میکشه، بالاشو مثل کرکس پهن میکنه رو سفره. انتقامی از سفره میگیره که صدر اسلام از کفار نگرفتن. قاشق نمیاد بالا، لیفتراکه، دهن نیست، ترمینال، مثل جارو برقی میبره. یه نوشابه دستشه، یک زیر زانوش قایم کرده، یک پشت سرش گذاشته. بعد به بغل دستش میگه تو نوشابه تو نمیخوری؟ میگه عزیز من تو همینجوری شه نارنجک از ضامن آزادی، هر آن خطر انفجار 10 نفر رو افقی میکنه. چیکار داری میکنی؟ 2 پرس غذا خورده، 2 تا نوشابه، یا آروغ میزنه با درشت تا حسینی رجا میکنه. بعد شب میره کنار زن مظلومش میخوابه، تا صبح منطقه رو به توپ میبنده. میگه 10 بار بیدارش کردم عزیز من، ایران قطعنامه رو قبول کرده، ما در شرایط پدافندی نیستیم. برای چی خوابت میبره لامصب؟ رو من تنظیم میکنه، رو به هواکش تنظیم کنه. غلط